حیدر یا حیدر یا آقایی که در انقلاب دارای مقام عالی بود و میخواستم اون کارم برم تهران درست کنه و اون آقا این داستان نقل گفت من داستان شاید 30 سال چه اتفاق دارم که این مدتی که نجف محصل بودم ده عاشورا می‌بودیم کربلا به زیارت. یه سال نتونستم بیام، یه پیش آمده شد که نتونستم از نجف بیام. ده عاشورا کربلا همونجا نجف موندم و روز عاشورا اول اذان یا قبل از اذان مشاهده شدم حرم و زیارت کارما کردم. وقتی بودم بیام بیرون برخورد کردم به دسته قمیزی که وارد صحن شدم یا میرفتم بیرون نمیدونم. مواجه شدم تو تعیینا که قرار گرفتم یه خوناشون پاشید به من شروع کردم تو سرشون زدم حسین کردم خونا پاشید به من عمامه و صورتم و لباسم و همه خونیشون. خیلی خلقم تنگ شد، خیلی آقاتم و دیدم که خب خونی شدم ها میخوام برم روزه و روز عاشورا و حالا کجا برم و چیکار بکنم و خانوادگی که به خشک لباسم چطور میتونم بعد تطهیرش کنم. خیلی خلقم تنگ شد و پیش خودم گفتم اگر من دستم به یک پاره تخته‌ای بند شده این مقام نالی شدم قطعا جلو این کارم میکنم. من چه کارش میکنم؟ بشین یه جای روزه گوش کنی، عزاداری کنی، گریه کنی، سینه بزنی، زنجبیل. آخه این هم حرف شد ما رو امروز نشون دیده اینقدر اون ندست. اونم با کمال ناراحتی مدرسه که هرچی زودتر یه خود آب گرم کنم و لباس ها رو تطهیر کنم. همین کارم کرد. آب گرم کردم، لباس ها در بردم و شستم آب کشیدم و این داخل رو بند و رفتم لباس دیگه پوشیدم و خوابیدم. خوابم برد و دیدم که رفیق همسایه حجرمون که رفیق همسایه بود و گفرانی گفتم ولی گفت که لباس شسته یا آب کشیده خسته شده چای درست کردم بیا بخور. پا شدم از تو حجره دوام خواب رفتم تو حجرش رفتم تو ایوون استکان و موری و ارده سور همونجا تو ایوون نشستیم و مشغوله چای خوردن شد. صحبت به صحبت و حرف و نقل و چای خوردیم. یه آقای ناشناس وارد مدرسه شد و حجره منم رو در مدرسه و در مدرسه وارد شد و بدون اینکه با کسی حرف بزنه سرش تا پایین آمد و من تا تو صحن مدرسه رفت حجره. من خیلی خودم تنگ شد که بس نپرسید با کی کار داشتی. مدرسه که خلبت و کسی تو مدرسه نبود جز موضوع نفر که اینجا لبین حجره نشسته بودیم. خب این کار داشتی با صاحب حجره خب میمونیم پرسید حجره فلانی کجاست باش کار دارم خودش کجاست حجرش کجاست هم تو سر نخود باید رفتی نشست. رفیقم متوجه شد که من اوقاتم تر میخوام پاشم برم مثلا بگم آقا چی کار داشت با کی کار داشت که رفتم. گفت حالا طوری نیست بشین نفرین چای بخور تو بعد می حالا آقا که رفت اتاق نشست چون بعد شما میریم روی کار معنیشون که چای بخورم یا آقای دیگه وارد شد اونم بدون اینکه با کسی حرف بزنه از ما بپرسید با کی کار دارم صاحب حجره اسمش چیز یا با چه کسی که طلبی مدرسه کار دارم اونم رفت رو داغونش. ما همونطور خلقمون تنکه اینا چرا نپرسید آخه با کی کار دارن چه جوری شد که اصلا حجره. من پا شدم رفتم. وقتی از ایوون رفتم وارد اتاق بشم دیدم تو دهلیز اتاق که میخوام وارد شم جرأت نکردم. ابهت این دو نفری که وارد حجره بودن و نشسته بودن چنان گرفت که تا سلام کردم و دیدم دیگه هیچ حرف نمیزنم. درست همونجا رو در ایستادم و همونطور نگاه میکنم مفهومتم که اینا کیان.
یه وقت ما آقای اولی که طبعا بالای اتاق نشسته بود برگشت به اون دیگری که معلوم بود دوم بعد آمده به دیواری روبرو نشسته. یه وقت من برگشت فرمود که ابوالحسن چرا سر بسته؟ وقتی فرمود ابوالحسن چرا سر بسته من متوجه شدم که پس این حضرت امیر. اون آقا هم که مخاطب بود خطابه ابوالحسن برگشت عرض کرد یا رسول الله امروز عاشوراست. فرمودن میدونم عاشورا. میگم چرا سر بسته؟ عرض کرد من برای حسینم غم زدم. آقا تا گفت برای حسینم غم زدم من متوجه شدم که این آقا رسول الله هستن، این حضرت امیر رو میپرسن و جوابم از خول از خوابی